صحيح البخاري طبعة جديدة مصححة دار احیاء التراث العربي چاپ سال 2001 کتاب الاذان باب سنة الجلوس في التشهد حدیث 828. اگر رسول خدا صلی الله علیه و سلم میگفت الله اکبر بعد دست رو روی سینه یا روی ناف باید بیان میکرد، باید اینجا میگفت ابو امیر سایری و میگه الله اکبر گفت رسول خدا صلی الله علیه و سلم. بعد حالا از کتاب سنن ترمذی بهتون نشان میدم که رسول خدا دست خود رها میکرد، دست خود بر سینه خود نمی آورد. بخاری اینجا اون مقدارش که بله خیلی صریح بوده به اینی که دستش باز بوده او را برداشته، اما واضحه که از دست بستن اصلا خبری نیست، چون اگر دست خدا میبست باید میگفت که دست خدا میبست. به همین خاطره که تنها شیعیان نیستن که دست باز نماز میخوانند، مالکی ها یکی از 4 مذهب عمریه مالکی هستن، اینا 4 مذهب مالکی، شافعی، حنبلی، حنفی. مالکی ها دست باز نماز میخوانند به خاطر اینکه حدیثی صحیح نداریم که